اینو ببین افشان، پسر عربستانه، کار خیلی خوبی داره. عربستان؟ نه من دخترم رو از پاکستان بیرون نمیفرستم. افشان آینده دخترتو ببین، مردم دنبال خواستگار از خارجن، تو قبول نمی کنی؟ آخه من به جز این دختر کیو دارم؟ اونو بفرستم پاکستان؟ نه عزیزم، اگه دنبال خواستگاری یه پسر تحصیل کرده تو پاکستان پیدا کن. مامان باشه بازم میگردم، سعیمو میکنم. داره صدا میکنه کارن اومده. مامان این چغاله چرا هر روز میاد اینجا؟ من که بهتون گفتم من نمیخوام ازدواج کنم، چرا نمیفهمین ها؟ آروم حرف بزن، صدا تو میشنوه. تو کالج بودی برای همین گفتم بیاد. اگه الان نمیخوای ازدواج کنی پس کی میخوای؟ من کیو برات پیدا کنم؟ مامان خوشگلم، هنوز 1 سال کامل مونده من درسم تموم بشه، پس لطفاً بذارین با آرامش درسمو بخونم. کارن نمیفهمی کی سال تموم میشه. خواستگارای خیلی خوبی داره معرفی میکنه، حتما یه کیس خیلی خوب پیدا میشه. خواستگار خوب کمه. اونی که توی قسمت من باشه بالاخره با هم ازدواج میکنه، اینقدر نگران نباشین. حرفمو گوش کن. آیشه دختر هایده رو دیدی 30 سالش شده، هنوز دختره تو خونه است. میدونی چرا؟ برای اینکه وقتی موقع ازدواجش بود ناز میکرد، وقتی هم که سن ازدواج بگذره حاضری به هر بی سر و پای جواب مثبت بدی. مامان یه حرفا یادتون باشه، من بدون رضایت خودم به کسی پا نمیدم. آره، اما از ناراضی بودن شما هم خب میترسم. یه چیز دیگه هم یادتون باشه، من از ناراضی بودن خودم هم خیلی میترسم. دختر عروسک ملوسک من اینو میدونم که تو از نارضایتی من میترسی. برای همین بهت قول میدم که منم بدون رضایت تو هیچ کاری نکنم، باشه؟ خب ببین چی میگم. اون خیلی وقت نشسته، بذار برم عزیزم. هیچی بدون خواست و رضایت تو اتفاق نمیفته. الان برو غذاتو بخور. کار دیگه جز انداختن ما بین اون ندارن که.